سلام دخترا، چطوری؟ این دفعه من اومدم با 3 رنگ نخ که خیلی آشناه، رنگ های یلدایی هستش و کشمو، یک کشمو خوشگل یلدایی ببافم. میخوایم قدم به قدم با هم پیش بریم، ببینید که چطور من از ذهنم میبافم. این کشموی ما باید کوچیک باشه، خب خیلی بزرگی نباشه که ما روش ببافیم. اولش رو با رنگ سبز شروع کنیم. یک گره روی نخمون میزنیم به هر روشی که بلدید و بعد داخل کشمون قلاب رو وارد میکنیم. این حلقه نخ رو سر میگیریم، یک زنجیره میزنیم که اینجا محکم بشه. داخل این حلقه پایه متوسط میبافیم و نخی که استفاده میکنم ببینید یکم ضخامت داره. اگه نخ نازک باشه باید پایه های زیادی بزنید. نخ روی قلاب میگیرم، داخل حلقه یه نخ بیرون میکشم، 3 تا حلقه نخ روی قلاب دارم، نخ میگیرم، از هر 3 تا ردش میکنم و دوباره این کار رو تکرار میکنیم. اینقدری پایه متوسط میبافیم، نخ روی قلاب، از داخل کش نخ میگیریم تا کاملا پر بشه. چند تا میبافم و بعد میرم میبافم تا پر بشه. فقط اینکه کش رو نکشید. میبینید همینطور کش باید بمونه. میبافم تا پر بشه. بافتم 24 تا پایه و ببینید کاملا کشسانیش رو داره. خب حالا نخمون رو قطع میکنیم، یکم بلندتر میگیریم، قطعش میکنیم. بست نزدم، بیرون میکشیم. از اولین پایه متوسطی که بافتیم از پشت گندمی بیرون میایم، نخو میگیریم، از آخرین پایه از این 2 تا حلقه بیرون میایم که وسط گندمی میشه، نخو میگیریم به پشت بافت. خب این اضافه نخم اینجا هستش. به این خاطر که بعدا نخ بیرون نیاد ما گره میزنیم، بعدا با چسب حرارتی محکمش میکنیم یا هر چسب دیگه ای باشه، چسب راضی هم باشه. به این صورت شد. بریم سراغ رنگ بعدی. رنگ قرمز رو میاریم، باز یک گره میزنیم به این صورت. حالا ببینید اول اینکه از همین جاها سر میگیریم که گره ها همه بیفته کنار هم. گندمی ما 2 تا لبه داره. خب از لبه عقبیش وارد میشیم، حلقه رو سر میگیریم، 5 تا زنجیره میزنیم. 2 3 4 5. پایه بعدی از حلقه عقبی بست میزنیم، نخو بیرون میکشیم، از حلقه رد میکنیم. دوباره 2 3 4 5. بعدی بست، حلقه نخو بیرون میکشیم، رد میکنیم. 5. همین کار رو تکرار میکنیم. 5 تا زنجیره بست میزنیم. خب این حلقه ها باقی میمونه. میبافم تا خونه آخر. بافتم، آخری بست میزنیم، دوباره 5 تا زنجیره و روی پایه اول که شروع کردیم بست میزنیم، یک زنجیره میزنیم، نخمون رو قطع میکنیم که نخ من تکه بود قطع شده. این 2 تا رو گره میزنیم، فعلا قطع کنم. حالا باید رو اینا ببافیم. اوکی؟ خب من میخواستم با این نخ ببافم، اما این یکم ضخیمه، اینجا دیده نمیشه چون میخوام یه خط خیلی باریکی بیفته. پس میام نخ نازکتر برمیدارم، ولی قلابم رو عوض نمیکنم. گره میزنم،
روی این حلقه که باقی مونده سر میگیرم، حلقه جلویی. این بار همون بافته، فقط 3 تا زنجیره میزنیم، 3 تا زنجیره میزنیم، بست میزنیم، 3 تا زنجیره میزنیم، بست. روی حلقه‌ای که باقی مونده 1 2 3 اینجا بستمون رو میزنیم. به همین شکل دقیقا مثل همون بافت اینجا شکل گرفت، روی همونا میفته. همینطور تا انتها ادامه میدیم. دوباره رسیدم به آخری، بست میزنیم، زنجیره میزنیم و ببینید به این شکل شد. خیلی بانمک شد. همینطوری بیشتر کارهای من همینه. این بار خواستم که جلوی دوربین باهاتون به اشتراک بذارم. حالا باید یه فکری کنیم به حال سیاهی ها چیکار کنیم. مرواریدام بزرگه ولی منجق دارم. خب من منجق دارم، سیاه ها رو استفاده میکنیم. نخ قرمز رو هم گرفتم روی سوزن، نخ دولا و همرنگ بافتمون. نخ از یه نقطه بیرون میایم، در اومد. یک گره اینجا میزنیم که محکم بشه. حالا همینجا یه دونه منجق میگیریم، داخل میشیم، میریم بالاتر در میاد. حالا هر جا دیگه، هر جا دوست داشتیم همونجا داخل میشیم، میریم یکم اونورتر بیرون. به این صورت همینطور ادامه میدیم. میام روی حلقه بعد. وای بر من، درست شد. خب به همین شکل ما ادامه میدیم. همینطور مجاق ها رو پاک میشه. درست شد، باز شد و به همین صورت ما ادامه میدیم. دور تا دور منجق میدوزیم به این شکل. ببینید چقدر خوشگل و ناز شد. نخم اندازه اومد دیگه. این قسمت نخ رو باید محکمش کنیم و قطعش میکنیم. خب برسیم به این اضافه نخا. گفتم دیگه میخواییم که با چسب حرارتی بچسبونیم. اینا که اینجا هستن، این سفیده رو ببینید، از اینجا، از این پشت، از اینجا میارمش این قسمت که همه نخا کنار هم پشت باف باشه. کوتاهشون میکنم. اگه با سوزن ببریم داخل بافت، چون که کشیده میشه، امکان باز شدنش هستش. به همین خاطر با چسب میچسبونم. چسب داغ شد، کوچولو میزنیم دیگه، باز نمیشه. تمام. و من یکی دیگه هم بافتم. 2 تا شد. خیلی خوشگله. واقعا یه هدیه ناز و گوگولی یلدایی. حالا دیدید؟ اینم از ابتکارات سحر. یه کامنت خوشگل یلدایی برام بنویس تا آموزش‌های بیشتری به آماده کنم برای یلدا. دوستتون دارم. خدا نگهدارتون.